نوت سیاه یادتونه؟ یه بیضیه تو بار مشکی با یه دسته. حالا میخوام بهتون نوت گرد رو معرفی کنم. یه بیضیه تو خالی. و یادآوری کنم خطوط حامل 5 تا بودن با یه کلید سل یا فا که روشون قرار میگرفت. خطوط اضافه. وقتی که نوت هامون بالاتر یا پایین تر از این 5 تا خط اصلی قرار بگیرن، چند تا خط بهشون اضافه میشه. حالا میتونن بین خط حساب بشن، یه خط زیرشون بیاد، یا روی خط قرار بگیرن که خط وسطش رد شه، یا زیرش قرار بگیره اون خط. نگاه کنید، نوت دو نرسیده به خط اوله و خب نوت ر چسبیده به خط اول. ما نوت دو رو برای اینکه نرسیده به خط اول باید با یه خط اضافه نشون بدیم که اون خط اضافه از روش رد میشه و من میخوام با نوت گرد نشونش بدم و این خط رو وسطش رد کنم که به این شکل در میاد که بهش میگن دو میانی و تقریبا وسط پیانو قرار داره. بریم گام دو ماژور رو روی این 5 خط اصلی نشون بدیم. یادمون هست که گام دو ماژور هیچ دیز و بمولی نداشت. خب امروز میخوام در مورد موقعیت تک تک این نوت ها در گام ماژور توضیح بدم بهتون و گام دو ماژور رو انتخاب کردم. فاصله ها رو یادمونه توی ویدیوهای قبلی براتون توضیح دادم، حتما اگر ندیدین این ویدیوها رو ببینید. از 2 تا خودش فاصله یکم حساب میشه، از 2 تا ر فاصله دوم، ر تا می سوم، می تا فا چهارم، فا تا سل پنجم، سل تا لا ششم، لا تا سی هفتم و سی تا دو هشتم که میرسیم فاصله اکتاو. حالا میخوام در مورد نوت تونیک و پایه بهتون بگم. اولین نوت در گام همیشه نوت تونیک و پایه هستش که حالا ما چون اینجا دو ماژور رو مثال زدیم، همون نوت دو میشه تونیک و پایه. همیشه نوت تونیک و پایه تمایل داره که بره به دامیننت یا پنجمین فاصلش و ما میدونیم که طبق فاصله هایی که یاد گرفتیم پنجمین فاصله میشه اینجا سل. پس نوت سل در گام دو ماژور میشه دامیننت یا نمایان و فاصله پنجمه و صدای بسیار زیبا و دلنشینی داره برای شروع قطعه. نوت بعدی نوت هفتم هستش که لیدینگ نوت یا پیشرو و محسوس هم بهش میگن و نیم پرده تا اکتاف فاصله داره، بسیار تمایل داره که به تونیک برسه یا به همون اکتاف و صداش از حالت ناپایدار به پایدار برسه. نوت بعدی ساب دامیننت یا زیر نمایان هستش، یعنی زیر اون دامیننت قرار گرفته و ما از تونیک 5 فاصله به سمت چپ حرکت میکنیم و میفته در کلید فا و نوت فا. مدیانت میشه نوت سوم در فاصله سوم از نوت تونیک و صدای بسیار پایداری داره و تقریبا با تونیک برابری میکنه لحاظ پایدار بودن صدا و در موقعیت سوم قرار داره. حالا اگر همینو بیایم از تونیک 3 فاصله به سمت پایین پیانو و پایین نوتا حرکت کنیم از نوت تونیک به ساب مدیانت میرسیم یا رو نمایان که اونم با صدای پایداری داره. نوت سوپر تونیک یا روپایه دقیقا نوت بعد از تونیک هستش یا همون پایه، یعنی بعد از دو ر داریم و برای همین اینجا میتونیم بگیم که اولین قدم بعد از نوت دو روپایه یا سوپر تونیکه. من این موقعیت نوت ها رو با توجه به تصور خودم به این شکل نقاشی کردم که شما هم میتونید هر چی که تصور میکنید همینطوری توی ذهنتون بکشین و اون کمک میکنه که بهتر یاد بگیرید. مثلا من اومدم نوت تونیک خونه فرض کردم که یه جای باثبات و امنیه و هر
روز از محل خونه تا محل کارم باید یه مسافتی رو برم و نهایتا برگردم به خونه و محل کارم یه جاییه که خب ثابت و دائمی نیستش و تو این فاصله گاهی پیش میاد که من بخوام از محل کارم برم مأموریت و برای همین چون به خونه نزدیک نیستم بخوام توی هتلی باشم که میشه مدیانت من. حالا میتونم از اون هتل به محل کارم برگردم یا برگردم با ماشین مثلا اون محل کارم که ساب دامیننته برگردم به خونه یا دوباره از همون هتل مستقیم برگردم خونه. و یا هتل دومی که شعبه دوم همین هتل اون پایین هستش با توجه به موقعیت کاری ممکنه اونجا هم برم که میشه ساب مدیانت. یا لیدینگ نوت که گفتم خیلی تمایل داره سریع برگرده به تونیک و شکل هلیکوپتر نشون دادم که سرعتش هم بالاتره. سوپر تونیک هم مثل یه پاکی که کنار خونم چسبیده و خیلی نزدیک به خونم هستش، تا پا مخونه میذارم بیرون توی این پارک هستم. اینجا اومدم همون موقعیت نوت‌ها رو با همون رنگ‌هایی که تصور کرده بودم روی کلیدهای پیانو نشون دادم و میتونید اگر دوست داشتین بریم پیج تلگرام و اونجا دانلود کنید. مثال خیلی ساده‌ام توی قطعه تونکل لیتل استار براتون زدم. دقت کنید شروع قطعه با تونیک است و وقتی تموم شدن به تونیک رسیده. تو این مسیر اون اتفاقها و موقعیت‌های دیگه نوت هم قرار گرفته. مدولاسیون یا پرده‌گردانی کاریه که یک آهنگساز میاد برای رنگ دادن به اون قطعه‌اش و زیباتر شدنش استفاده میکنه. مثلا میاد نوتش رو نیم پرده بالا یا پایین میبره یا کلید رو عوض میکنه یا از آکوردهای مشابه و مشترکی استفاده میکنه توی گام‌های مختلف که من اینجا براتون مدولاسیون کروماتیک رو مثال زدم. همونطور که میبینید اینجا ما یه قطعه داریم که با فا ماژور شروع شده. طبق ویدیوهای قبلی که براتون گام های ماژور رو توضیح دادم، فا ماژور اگر یادتون باشه یه سی بمول داره و ما میدونیم که توش دیز نداریم و اینجا ولی یه دو دیز داره. آهنگساز خواسته یه رنگی به صدای موسیقی بده، برای همین دو رو دیز کرده. خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو همراه هم بودین. حتما ویدیو قبلی رو ببینید، به هم مطالب پیوسته هستن و منتظر ویدیو بعدی هم باشین.